چهارشنبه رزمنده معروف MMI از ولایت مختار کوهستان بدخشان که چند سخن فکری نوکرده به زبان آورده او بحث‌های گرمی را بپا کرد، همچون رمز آشتی در صحیفه‌اش در فیسبوک عکس خود را با پرچم دولتی تاجیکستان در سر کتفانش نشر کرد. چهارشنبه از همه طرف‌های بحث دعوت کرد بیایید با همین عکس به همه این اختلاف نظرهای بی‌معنی و سخنان نالازم در حق یکدیگر با این همه جدایی کردنی ها به منطقه ها و شهرها نقطه گذاریم. چهارشنبه در ادامه نوشت که با این عمل من نشان دادم که وطن عمومیمان را دوست می‌دارم. او افزود ما همه فرزندان یک کشوریم و دشمنان هر قدر برای جدا کردن و کاشتن تخم دشمنی در بین ما تلاش کنند هم ما همیشه متحد و برادر باقی میمانیم. بسیاری ها از این عمل چهارشنبه و دست آشتی دراز کردن او پشتیبانی کرده این اقدام او را اقدام شرافتمندانه و علامت جوانمردی نامیدند. مظفر امامداد یکی از فعالان زاده بدخشان به چهارشنبه برای سخنهای عاقلانه‌ای که متحد ساختن تمام جامعه را به هدف دارد اظهار سپاس کرد. انا اکنون هموطن من از عقل سالم کار گرفت. امیدوارم اکنون تمام اختلاف نظرها و بحث‌ها در اطراف چهارشنبه به پایان میرسند و همه اهل تاجیکستان بدون استثنا از او پشتیبانی و در میدان‌های نبرد برایش مخلصی میکنند. او با افتخار پرچم کشور ما را بلند خواهد برداشت، نوشته است مظفر امامداد. ژورنالیست تاجیک نیلوفر عزیز نوشته است چهارشنبه جان تازه از عقل و خیرت کار گرفته، کامگاری یارت باد فرزند تاجیکستان. همینطور سفربک قربانبکوف به چهارشنبه برای این اقدام جوانمردانش احسان خوانده نوشته است آفرین برادر، زندگی بی خطاگی نمی شود. معلوم که خیلی پخته و آب و تاب یافته، بی‌شبهه طرفدارانت دوچند خواهد شد. به پیش برای فتح قله‌های نو در ورزش. اداره پایگاه خبری بامداد به خاطر آنه که به آتش بحث‌های به تعبیر خود چهارشنبه بی‌معنی و نالازم دیگر باره روغن نریزد، از یادآوری تفصیلات بحث خودداری میکند. به گذشته صلوات.